شکر خدا را که دیگه با آرزوی ما رساند ما. بریم قل الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. نیست کدام کارایی هیچ حرف که بخوریم؟ 6 7 8. در این دنیا به هر کی می نگرم در شکایت است، در حیرتم که لذت دنیا و کام کیست. یگان سلام اما تو جانانه بگویم، یگان سلام مزدار که از داخل موتر یا از کوچه یا در سر بایسکل موتورسایکل که برای ما میپرتن از امون سلام ها دیگه باز دیگه رقم کیف میکنم. منتها یک چیز هست که اگر من متوجه نمیشم باز دیگه خیلی دیگه باز گپ میشه که حتی بسیاری ها خفم شده. یک کمک درک بکنیم، یگان وقت متوجه نمیشیم باز میگن ما را نادیده گرفتی. حال ما کی هستیم که نادیده بگیریم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان عزیز. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. صبح وقت است، مایک و کامرا را گرفتیم آمدیم در ناحیه دهم شهر کابل و همین قسمتی که ما ایستاده هستم دست چپم یک تالار عروسی است، یک هتل است که خدا همین محفلای خوشی را زود بیاره. در این قسمت مردم ما محفلک های خدا میگیریم. اون قسمت سیراهی مسجد انزله میشه. اون قسمت سرکی که به تایمنی سابقه وصل شده. این قسمت همچنان مربوط شهر نو میشه. دوستا و رفیقا پیام کردن که همین قسمت از پیش خودت مانده، در گزارش ها یک چکرک برو یک 4 تا تصویر ما را نشان بده ببین که کیها هست و کیها نیست. ما هم آمدیم صبح وقت همین بخش کابل برای شما به تصویر بکشیم ای که کیها چی بگفتن دارن از روز و روزگارشان با ما شما شریک می سازن. بریم یک جای پای گپای از واب بشینیم یا گپایشان را بشنیم که چی بگفتن دارن. هرچند درس های زیاد ما گرفتیم و ازی و بعدش هم همچنان خواد گرفتیم. احترامات تقدیم. نه کامرا روشن است، مشکل خود نداره این کامرا. باش خیلی ماندن باشی بکنیم که اینقدر محبت کردن که ما با این میشن. بسیار باش که السلام علیکم فیزقان. صبح خیر. بادار گل. تروریست ان شاء الله. شما خوب هستید؟ همه ان شاء الله. بخیر است. تروریست طرف سلامت باشین. مسئولیتان تیر شدم. دوجه دمی عقب دیدم ما دوباره میافتیشان. بخیر است جان شما جور بخیر است. قربانتان. قربان خدماتتان. امی که شما یا ریورس میین یا دارو میخورین این محبت ها فراموش ما نمیشه. در اصل بزرگی خود نشان میدین. بخیر سلامت باشین نفیس خان. محترم ما مقبول است دیگه که جلوه میگه. صدقه سرتان است، از خودتان است. قربانتان. همین موترا در وطن ما شما با گفته رفیقای ما کامیاب برآمد. کامیاب برآمد بله. خوب نتیجه داد. خوب نتیجه داد. نه در خامه و در تیریای تقصه شام نیست. این ماشین 6 سلندره میگن. 6 سلندر. این به این خوب است که امی فامیلایی که تعدادشان زیاد باشه مخصوصا جای دور که به چکر میرن بسیار جان است دیگه خلاص. جان است. بله. یک کمک تیل زیاد میخوره. ولی همین مشکل داره خوب است گزاره‌ای است نسبت به دیگه‌اش. اگه یک مصرف زیاد داره باز 10 برابر سهولت هم داره بله. یا سر ماشین فشار نمیه، گرم نمیه، موترای این خرد 4 سال باشه میشه. خب نباشه تو بسیار نیست. از شما خوب بستر از معلوم میشه. خدا را شکر خوب است. از خودتان شکر. بله. شکر کمی از خودتان است. خوشحال شدم که دیدم تان کار و وظیفه دارین میرین یا که برام دفتر میرم بله حافظ جان. خوب است. دفتر شخصی است.
در یک مسیر خارجی است. بله. صحیح است. اگر شخصی بود شاید 11 بجه میرفت. والا این گپ است اما ناوقت خواب پورا میکنی. برو خیلی که دیر نشه. بخیر باشه فیض. بسیار تشکر. سلامت باش. باش. با عزت باش. با من خدا. شما خوب هستین؟ بیا این قسمت خیر هستی؟ باش که گفتم که بازو برای که زود اینجا خوب کردی ازدحام نشه نه؟ قربان محبت داریم. شکر خدا را که دیگه بارزوی ما رساندم و تو روان بودم میرفتم عمله دارم شارنا میرم موتر استاد کردم اومدم خود دیدم. اینمی حفیظ امیری میشه در خدمت دارم. قربان تحفیظ جان. قربان محبت دارید. سرفراز خداوند باشی. با عزت داشته باشید عزیزم بدم. جو خاص ان شاء خدا الله. کمان نکنه. اینجا میباشی جای دیگه زندگی میکنی قربانتم در خیر خانه هستیم حفیظ جان خوش توختی. واه به شکل است والا اوجام چندین بار آمده. یک روز دیگه ما تو عروسی بیادرم بودک دیدمت خوار خطا بودم آمدم من پیشت باز پس دور خوردم از نیم را. امو روز می آمدیم ما را می بردی که پلاو می خوردیم. چرا نیامده خدمت حالا میبرم تحفیظ جان ما چایم نخوردیم. بسیار تشکر. قربان چم. من کاروبار می طرف است. بله یا عمله دارم شارنا تاکسی دارم کار میکنم. برو خوبه بده پیسه تیل نمک برای یعنی. آه 100% چطور نه حفیظ جان. حالا دهت یک وقت ما شما قرار داریم که در خانه اگر سابق یک نفر کار میکرد کل خانه میخورد. بله یا حالا شرایطی هست که 5 نفر کار کنه. حالا من 5 نفرم که کار میکنه هنوزم باید تلاش نمیرسه کنه که نمیرسه. تا تاریخ آخر بله یا ما. حفیظ جان هم باز چی میگن خرچلیم چی نه؟ هفته و خرچلیم. خرچلیم هفته و هفته خرچلیم ممتاز. خرچلیم خدا هفته که خرچلیم شه بیادر دیگه خب باز بدر نمیخوره نه چی میمونه از که بری هفته را نو بخری هفته ور نو بخری بخیر بشه حفیظ جان قربان خوشحال چم. شدم از دیدن همچنان چی برو خدمت تکنم قربانک حفیظ جان چم. با عزت و سلامت باشه سرفراز مایجه باشید. باشه قربانک. مایجه برو با من خدا بخیر باشه خداحافظ قربان سرت حال کامرا رو روشن کرده روشن است کامرا خداوند شما را عزیز خدا کم نکنه صحت خوب است زنده صبح باش. بخیر آغاز کردی سلام ترامات خداوند فامیل محترم همگی میبینید تو روزه نام تام نگفتی اسم جمال است خانه چتستون است باشنده خود کابل هستم خدا خیر شما نصیب را. بکنه جمال جان است جان چیل بخیر. ستون است این که شارناو چی میکنه دیگه شارنا ما آمدیم از میرای شارنا میرم وظیفه لبجر است مدبست مدب به نام نوری است بسیار خوب کدام خدمت باشد مدب قربان نوری است. چاپ کتاب ضرورت سرفراز همه باشی. چیزی است ما در خدمتتان در هستیم جای خوب استی خدمت میکنی زنده باشید چند بجه از حاضری حاضری 8 بجه است ما خانه چون تستون داریم بایسکل میریم میایم خوب میکنی کم آختر یک میشه. ورزش هم میشه بهترین ورزش خودمی است آه. بله آه. دی یگام تا میخیز اما تو خو پور یک رقم یا موتر نمیه یا یک رقم میشه امی بایسکل والا بسیار خوب مشکلات میشه. موتر خود طبعا از باز رابندی هم از این گپات داره همین بایسکل بهترین چیز است هم ورزش میشه هم خوب چیز است به شکل است زنده بتوش باشید. مزه میده بله هم خیلی ثواب هم هم خورما خورما بخیر شما را باشید. خداوند نصیب بتم احمد جان کس آه. نوسه کمیم است کم میوب که بود خوب بلال جان بلال جان آه، به بسیار شکل. کمیم است خوب است، حالا اولش داری؟ دین روز و دین مفلک بود باز عکسایش گرفتیم صحیح. پدرک شما آزاد شد صحیح خوب پدرک شما برو آزاد شکر که پیششان دوباره زنده پس آمد باشین. سلام خیلی برسان احمد جان خبرشان ان الله میگیریم زنده تشکر باش. از انرژی که برام نوش آوردی جانتان بسیار تشکر جای خوب براتان خدا میخوایم خیر نصیبت بکنه زنده با عزت باشین. باشید بسیار با زیاد اجازه. تشکر خدا کمال نکنه این محبت ها دیگه اصلا فراموش نمیشه میشه باشه جان دیگه دور از پس خیرت خیرت انشالله. است. بخیر است. لالا گفت شناختی گفتم رفت آمد که نباشه چی بشناسی نه خو یک دفعه رفت آمد کرده بوده چیگه پس اگر بسیار شخصی است نگو اگر نه شخصی نیست بگو نه یک دفعه دیگه ما تو به نظر مصاحبه که مال دیدم گفتم باش که یک دفعه ببینم یک ریموچی خو کنیم اگه هیچ چیز اگر نکنه گفتی همو مردم ها اگر ما فکر ما نشد تو ببخشی که یگام وقت میگن که والا فکرت نمیشه و که سلام ما را اولیک بگیری نه، یا اصلا. چی رقم گله میشه باز ما از او خاطر میگم در این افغانستان هم که در بادم بشناسی صحیح است یک ذره محبت ها کم شده چی رقم؟ 100% این گپ محبت هم کم است خداحافظ یکی چیز است که فکران آرام است فکرها که آرام باشه دیگه خودت میفهمی همین فکرهای نارام خرابی به خاطر از این کده که ما شما را برده به 40 راه دیگه که درگیر کار و بار زندگی استیم
اگر نه زود متوجه میشیم که فلانی بود، احمد بود، محمود بود، باش که بریم یک خبرش بگیریم، یک زنگ بزنیم یا یک سلام علیکی کنیم. اینی رو دیده بودیم، اینی میگه با رفته دیگه 100%. ما از اونجا دور خوردم دیدم تا که اگه ما نبینم دیگه استاد که جای داشت. قربان سرت. اینجا بخی نو شده اگر رقم قربان. والا دیگه بلافیس روز ترقی میکنه دیگه. افغانستان هم دیگه در ترقی است. بلاکان هم خدا هر طرف آباد شده میره. خدا زیادش کنه. دیدم در هر طرف تکه سبز گرفتگی است. یعنی که تجارای ما رو خدا بده که تو 18 منزل 20 منزل 25 منزل بلند کده برن که بیشتر بازار مقبول شه. اما تو میشم مختار بیا که بریم کده ما لالافیس جای برسونم تا صبح بخیر آغاز کردی؟ صبح آغاز کردی. پیشانیت باز است؟ پیشانیم دلت فعلا جمع باز است. تا پایان روز بگو ضمانت نمیکنم. نوشن اوش ضمانت هم نمیکنم دیگه. دل که آرام باشه کل چیز میشه. آرام نگاهش کن. حالا او به دست خود کاش که باشه. نیست؟ نه به خدا. یک کمک فشار بر میشه. شاید نمیشه بازم. برو قربان. بیا که بریم کدمو. بخیر باشی. با امان خدا. خداحافظ. خداحافظ. چرا کم ورزش میشه؟ تو برو کالمام یاد بگیرم. دیره خب ما از خاطر شانهایم شخ میمونه خویش گفتم ورزش. اونجا کامرام است، ما میخوایم دم کامرا ورزش کنم که کلاگی مرا ببینه. خب تو برو که ما ببینیم چرا کم است که ما 3 4 5 6 7 8 باز که باز بیا دیگه حالا کلاب خود نیست از من کلاب ما اینجاست. اینجا که ما مالک یک دو ایره ما سلام علیکم. خوب هستی؟ بخیر. ایره بی کنال ما میتونم نمیتونم. های بسیار زور بیتل به یک دو. دم ورزش ها سرما زور نامده بود. دیگه که میدارم زور می از خرادم. حساب دیگه 3 شده نه؟ دیگه نمیشه به خدا. من از زمانی که تو بچه مکتب بودم من لکلاب میرفتم اینجا ورزش میکردم. باز تکواندو، پالوانی، زیبایی اندام یار کلش 4 سال 5 سال کار کردیم. بازم استاد ما گفت زیاد ورزش نکن، کم ورزش کن که بعد ضعیف میشی، بسیار جان سخت میشه. باز بخی همه عضلات از حرکت میمانه. خدا خیر نصیب بکنه. اما تو راست کال یک ذره نام خدا مت استاد میشی. حاله خب ما این سفید هم شدیم. نه گپ سر سفید ریش سفید اما دل زنده نگاه کن. اما تو که دیمه دیگه بگی غمای زندگی و روزگار خود زیاد است تا کمی بیادر به تپی میتپی. هر چه کار زحمت کشیدیم خانه ما سودا شد، خمار زدن بیادر چل کردن دیندگی دستگیری دادن ما را نه. ما که رفتیم خانه ما را سودا کردن حالا چیز برای ما غیر زیر درخت سیدم. غیر زیر درخت. حالا گپی است که این درخت باز اتراس خلاف اصول نیست. همین کار همین بزرگوار که ما یک سه دانه همینجا چی میگن امیره که خدا کشال میکنید همین درخت با اصل قانونی و کلپش بالفکس میشه. هم بالفکس هم باز دو رقم است. یکی تو از دور دستایت میگیری، یکی از نزدیک. ما خو کلپ میرم یک چند وقت شده نام خدا چطور شده یک ذره تو از وقت که خوب شدی. چند وقت پیش من دیده بودم ضعیف بودی. لاغر بودم. باز من برد گفتم دوام گفتم من نه کنه تو که بخوام اجازه هم دارم دمام میکنم که اگه آدم گفتم باز جور میشه. با خدا خیر. که اگه آدم گفتم برو بخیر بیموری میمرم آدم تو دیگه. نه تو میشه سر. خوب شد مرا تو نگفتی. مرا گپ خوب زدی دم انداختی این حال جور شدی. ما خوش شدیم از پیش نه جور شدی. اگه خفه شوم با دیگه روز به روز مریض شدم میری دیوانه میشی. رقم نشه. باز خدا در جای برابر میگیری. نکنه کو رقم شوا میگم نشه. نه خدا نکنه. قربان سرت. باید باشی. یک سه دانه یک بالفکس ما رفتم. من تو اعتراض کی درخت تا محکم است. اتنیس کی به درخت نقص برسه بسیار همین گفته اگه تا شش قوی و محکم است. ما یک سه دانه بالفکس رفتم شانه‌های ما درد گرفت. ما رفتم دیگه بیچاره ورزش کو. چی بیاره مولگان شیر میرچ. مهربانی خیلی زنده باشی. اگه میشه دکان هم هست میتونی که میشه. نه خیلی بتکلیف نه. ما شو میباشی میگم بچه را بیاره رقمی که دوست. مهربانی خیلی جور باشی زنده باشی. صد خدمت هستیم. بیادر ماست. بسیار زیاد تشکر. سلام. تنها بالفکس میشه خود دیگه چیز نمیشه. من ورد پالوان هستم من.
دو تا مهمان قندول سمندول داریم. بسیار قند هستن دیگه. یکی رو خلاص براتون بگم. اینی خوب باز بیخی دیگه. تو چطور هستی؟ خوب هستی؟ تو کجا بودی؟ من ها؟ آفرین آقا خدایی. سلام. صبح بخیر. خوب هستی؟ ها؟ نامک چیز؟ زینب زینب. آفرین. کتی کی آمده زینب؟ کت بادر خب کجا می رفتی؟ می رفتیم دفتر دفتر؟ خب کت مادر تک جای کار میکنی؟ من میرم مکتب دستی میره کودکستان مادر میره دفتر خب نام خدا آفرین. شما دیتون کودکستان میرین؟ نام از این؟ نام از این تصنیم است تسنیم. او کودکستان میره مکتب میره آفرین. نام تو زینب است؟ زینب و تسنیم خوراستین دیگه؟ ها؟ خب چقدر دوستش داری؟ زیاد تسنیمه؟ که دستت بگو اقا یا اقا؟ همه قد دوستش داری؟ آفرین نام خدا. تسنیم یک رقمه کو طرف سایل داره و اون طرفه کی را میبینه؟ کامرا را میبینه؟ آفرین. تسنیم این پیران چقدر مقبول است به من نمیتی میره؟ ها؟ بگه میره برم بته؟ نمیتی؟ ها؟ زینب گفتم پیران تا ما نمیتی رفت دیدی؟ ماما مکسیم بران داره ماما مکسیم تو ماما تو داری؟ آفرین. مالس دستیم پیران خب خیلی دیگه اینا رو برای من بگو که بخیر مکتبک خلاص بکنی باز میخوای چی کارا شوی زینب؟ روز که مکتب خلاص کردم کپا میگیرم کپا میگیری؟ پدرم باز من کپا بر پدرم میتم و ماما باز کلک باز با اسکلک میخره آفرین نام خدا. زینب یک وقت که بخیر کلان شوی دیگه باز میخوای دکتر شوی، انجینر شوی، معلم شوی، کدامش؟ من اول پانتون خلاص میکنم میرم باز دکترش آفرین. انشالله که بخیر باز دکتر شوی چپن سفیده بپوشی دیگه. او وقت دیگه باز من مری سفید میباشم نه؟ نمیباشم؟ یا میباشم؟ بگو میباشی؟ آفرین. او وقت دیگه باز من پیش تو میایم دیگه که باز مریض شدم که تا آساچوب باز پیش تو میایم دمای نخوانه سیست؟ آفرین. خیر ببینی کدام سلام داری به خورخونده گاید؟ کدام سلام داری برای کسی؟ بگو. برای خواهندگان دادم یکی برای خور کلانم دادم یکی برای خور دیگه خوردم کام کلان بیا آفرین بیا در پولی بیا بیادر دو تا بیادر دارم کلان است یک دونه خور کلان دارم یک دونه دیگم دارم بس او وقت امریکا است خب ما در امریکا هستن تو نرفتی امریکا؟ نه من دعا میکنم در نماز میخوانم دعا میکنم باز تیاره بیاره میگه من نماز میخوانم دعا میکنم که تیاره بیای باز مام برو مال تو دق شدی پشت از دعا میخوای بری؟ خب چند خور چند بیادر هستین زینب؟ ما چند تا خور؟ یک دونه بیادر دیگم دارم یک دونه بیادر دیگم دارم یک دونه خوراک دارم سه خوارا دو بیادرها دیگه تو تسنیم و یک خوراک دیگه و دو تا بیادرها یعنی 5 خوار بیادر هستی نه؟ اما تو خواسته ایست تشکر زینب تو قولتا آفرین نام خدا طرف کامرام یک بای کو طرف این اما تو دیگه گپ به گفتن نداری؟ داری؟ چی داری؟ اسم زینب جلال زینب است من یک سوره رو براتون میخوام آفرین گفت الله احد الله صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق الله ولی الذین العظیم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذين يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آفرین، نام خدا، نام خدا، ماشاءالله. آفرین، همیشه تو با جرات باش، سورا را بخوان، حفظ بکن. سعیس برو دیگه، خدا حافظ، سلام برسانی کلگی. سعیس آی نام خدا. آفرین، آفرین زینب با جرات. اینی هم قصه‌های شیرین زینب و تصنیمی که فرار کرده از پیش من. خوب هستی؟ باش که ما هم یک ذره زله شدم یک رقم. بالفکس زدی نه؟ دیدی بالفکس آره؟ بله. یک سه دانه بالفکس رفتیم ماجله کده فرار کردیم که پیشم کاکا کم نه این جوانی و 10 تا میره ما 3 تا. والا دیگه چیه مالک پیرام نام خدا چی میگن روغن زرد خوردن نه؟ این مردمای سابق هستن. همین استخوان‌ها از یا بسیار قوی است. بسیار زیاد. شک تسلام تا نگفتیش از نام مشتباس مکتب میرفتم در موتر همیشه دیر شدم گفتم باش که یک دیگه رو خود کنم خودت خود کامیاب دستی طرفای ما غریبا خیلی نمیایی. خواهش میکنم صدقه دیدارت بزرگی خدا نشان دادی که آمدی پالی ما یک دقیقه. تشکر. بالا سرم. خوشحال شدم از دیدنت گپ مانده باشه خودتو ببینید. هم یک شیرک میخواستم بگویم که در این زمانه کلگی همی قسم شده. مگه در این دنیا به هر کی مینگرم در شکایت است در حیرتم که لذت دنیا و کام کیست. یک گپ داره نه؟ یک گپ داره. ببریم چای صبح بخوریم. امروز ما میری یک جای. بخیر باشی. برو با ما. سلام. بخیر خدا. خداحافظ. خب. بریم قدم زدن؟ بیا خیتام بیا که یک چند قدم بزنیم. مانده چیزی یا نه؟ السلام علیکم. قراریست بخیر جان جو چی کردی بخیر؟ نان روغنی ساده. چای صبح تیار است. شما خوب است؟ چی گرفتی دیگه کاتیش؟ دیگه نان روغنی گرفتم. برای کم قایماق شیر است. لبنیات. قایماق و شیرش کجاست؟ لوگان است. آقا چه قایماق شیر؟ خوراک فروشی است. بله. برو ازش میگیری اوجا در قاب میپر. بله تیار. دل جمع است خدا. زنده باشه. شما خوب هستین؟ قربان تا یک هفته در این وقت سال چند دفعه در چای صبح تخم میخوری؟ یک دفعه فقط روز دو بار. یعنی ما که هر روز کرایی نباشه یه چای خوشم نوش. نه خب باز چیزی که زیاد چه با دلا میزنه. تندی و شوری باشه. همین لبنیات درنگ من همیشه چرا؟ خب اگه بسیار فایده داره. بله. خب بعضی کسا شوق دارد زیادتر صبحانه مثل شما رو تندی بخوره بعضی کسا یعنی لبنیات شیری باشه. همین یک دانه یک مرچ تازه که نباشه که می صبح روغن نداشت دیگه او هیچ چای نیست. که روغن دنبه و تخم وطنی باز روزه که نباشه چشم برای استیم که چای شوه که نان دفتر بریم بخوریم که نبود نیست دیگه. از مقصد چای ما تیار است. خدا هر چی که اشتیاق داره. برو همین روغنی را که قایماق میخوریش دیگه امروز بخیر. نوش جان. تشکر. شیر جانت شوه. زنده باشی. چیز مانده به ما یا نه؟ نیست کدام کرایی چرب که بخوریم؟ چیز نمانده به ما. حال چای خالی است؟ دیگه میارم برای تا دیگه بیاری خواست چرا تو خودت چرا نمیخوری که باز من به من میری دیگه؟ مشکل نیست دکان نانباییز میارم برای نان میارم هر چی خواهشتون باشه برات میارم اینجا نوش جان کنه. صبح بخیر آغاز کردی؟ بخیر باشی. دلت جمع است؟ شکر. چیزی تا بال دسلاف کردی؟ نه. هیچ دسلاف نکردی؟ دسلاف نکردی. چرا دسلاف نکردی؟ خب یا خدا مهربانه. دربار الله. تو مرم بر ثبته. بچه بیار یک دسلاف از اموجه. زود دیگه حالا عاجل. باش که همی یک ذره یک چی شده بیار دسلاف بیاره عاجل کردن. اینه بوتکای ما هم پاک شد با تا هم یک دسلاف شوه.
گفتم یک دسلاف میاره بخیر باشه. بیبی که امروز همین دسلاف ما چه رقم میشه بیا خدا مهربانه. میشه برکت کنه خداوند برکت کنه. میشه تا شام گفت زیاد کار کن. یک چیز دگیرت بیا یک چیز چای کتاب خونوش جان خیر باشی. از سابق هستی اینجا نه اینجا خب مربوط شهر نه میشه جانا. از سابق هستی بله. چند سال شده هستی یعنی خدا گردن من اگر یک 30 سال میشه کار میکنم. 30 سال آجا. همین بودوزی نه این بودوزی در فروشگاه بودم. پیش مارکت جمهوریت مچو قطار نیست. اونجا کلان شدم. آدم گلایگه آجان دم گلویگک ما کلان شدیم اونجا. اینجا در وقت مرض کرونا که برآمد ما اینجا آمدیم. ما گفتم حتما من خودت دیده باشم دا اونو موجه دیده والا گفتم وقت ما خورد بودیم کجا می رفتیم او وقتا خب بود که از مغازه می خریدی باز باید می بردی که یک دفعه دوره دوزی شد آجان تای نودم آقا بود تای سلوار بود سرویس بود تای خوب بود چنایی نبود. حالا جالب دیست ما نو می خریدیم باز ما را می گفتم پیش از این که بپوشین ببر که دوره دوزی کنه بله باز می آوردن دوره دوزی حالا میکردن. گپ فهمیدیم که همون وقت کوالیتی و کیفیتش پایین بود ما چیز خوبش بود تو آخر من میگم پایین بوده پایین هم بود قیمتش خوب بود خوبش بود. حالا خیلی چرا دوره دوزی میکردن سر ما دوره دوزی از طرف میکنن شرشکرکی بود خطا نخورد شرش کاجو حالا برندا چی میگن ای برندا تای بسیار قیمتی آمده بیا خیر باشه. مگم از ما همو گزاره ای شد بله خوش باشی شما خوش بخیر. خازم خاطر خب اینی پیاده روی است که و خود مدینه بازار وصل شده هرچند هر کنج و کنار کابل که ما میریم برای تهیه گزارش یک بغلش حتما نو شده چند تا گپ نو کاغذ پیچ هم دارم اما او طرف سرک یا او لب سرک این پیاده رو از این قسمت که میبینین تا به خود مدینه بازار اونمو شیپ تیپ سابق کس و دیگه لباس گند افغانی دمی هر روی که میباشه اونم پیاده رو مقبول میسازه ببینیم چیزی که در هر محفل 100% است ضرور است نه یک بخش کار همو است که نباشه خود نمیشه مسئله خینه و گپاک است نه دیگه گپایش باشه از این به اون طرفه شما باز یک چندان یک تصویر مقبولم ببینید بهتری است که تصویر ببینید که من اون طرف برم که گپای دیگه برای شما مسجد جامع میر عبدالکریم آقا سال تأسیس 1328 این مسجد کارش تکمیل شده و با همین دیکور و دیزاینی که این مسجد ساختن ما تا حال دمی کابل خود ندیدیم او بچه تو دیدی؟ اما شاید در کدام کوچه باشه که بسیار زیاد از کوچه‌ای که چپ است از سرک و از اینا شاید باشه ولی ما اولین بار است که همه یک مسجد مقبول دیدم که ساختن دمی بخش کابل یک چیزی که من از یاد جلب توجه کرد اینه نوشته است حصه دوم شیرپور میشه حصه دوم شیرپور میشه خب سلام علیکم صاحب اجازه است نه والله همین مسجد خوشم آمد بسیار زیاد مانده نباشه شما خوب هستید خیلیس ان شاء الله بخیر هستید خوب سایه اگه کسی بله نفتا تا می دیگر نخواد باشه اینجا نه صاحب درخت سایه یگان میگن یگان درخت خورده بله بشانیم که یک روز باز بدر نخوره در سایش بشید خیر نامتان صاحب عبدالصمد کاکا عبدالصمد از این بخش کابل هستید بله از کابل هستم
از از برکی در اصل از برکی است. بله. اینجا کاربار است. از ما همین غرفه است. بله همین قفل و کلید. بله. بیشک. ما چند سال قبل همیشه صحبت کرده بودم با یک جوان. حالا فکر میکنم نان بچه بس. خوب هستن. الحمدلله خدا. خوب است که در این مسجد که ساختن مسابقه شک شهید کردن با سر نو ساختن. بله. تغییر در کار خود خود نامدن نگفتن که برو باش یا چی. نه گفت او قسم خود گفتم مردم خود باز ما پس به حساب شارواله چی گرفتیم امر گرفتیم اینجا پس قانونی میشه. مسجد چقدر مصرف کرده باشن به نظر؟ مسجد دیگه والا باشم که چه خبر ندارم. مصرف زیاد شد مگم مردم مصرف شهیدش یک نفر قنداری که در بلای قنداری بود باز مردم دیگه سم گرفت در حساب آبادیش مگم خوب ساختن خوب صحیح سه منزل خوب مقبول مجد بعض وقتا که از اینجا میگذریم روزای جمعه تا سرک مسدود میشه های تا مؤخرت شده که باز نمازگزارا میاین بله اونجا نوشته بود سه دوم شیرپور به ما جالب بود این مسجد اول نامش به حساب لیسه دوم شیرپور دمی حج اوقاف ثبت است به می حساب نامش پس دمی بس نمیشته که لاویش بند کردن دیگه خود مربوط شهر نو میشه این قسمت هم شهر نو است شهر نو یک چیز است که بعضی جاها که اگه هم نام میبینه باز تعجب میکنه باز میگه باشه از این آدمای پخته و سابقه پرسان کنم که اینا همی هست سه دوم شیرپور است یا نه دیگه همیشه به همین تنها به همین ثبت شدن دمی نام هست در حج اوقاف ثبت شده در حج اوقافی مسجد از یک نفر اینکه خانهش است میر عبدالکریم آقا این همین زمینه به مو به مسجد دادن وقف کردن پایین بسواس مسجد دیگه نام خود شام داخل است نام خود میر عبدالرحیم کریم خداوند خیر به هر کسی که توانش داره که در یک جای میگه باش مسجد ساخته شود که مردم بیایه و در اونجا نماز بخوانه آدم از اون از رقم آدما زیاد خوش میباشه خوشی میکنه و کار نیک میکنن که یک 4 نفر بیای نماز مثلا خشت روز قیامت برش میرسه کلش سرمایه است سرمایه است بخیر باشید خوشحال شدم از دیدنتان با عزت باشید بسیار زیاد تشکر با امان خدا بخیر باشید هنوز هم یک تعداد دکانا بسته است باز نکردن و کاربار شروع نکردن یعنی شهر نبوده که باید خب باز یک تعداد به این باور است که میگه پیسه دارا از دیرتر از خواب بیدار میشه برای چی میکنی 9 بجه 10 بجه باز میریم دکان باز میکنیم یک تعداد بین این فکر است کمی و کاستیره و بزرگواریتان ببخشین من خداحافظی میکنم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداحافظ